به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با ادامه آموزش موتیف دونه برف که توی ویدیوی قبلی موتیف خود دونه برف رو با هم بافتیم. امروز توی این ویدیو موتیف های نیمه که کناره های کارمون قرار میگیره رو با هم بافت میزنیم که شما از این موتیف های نیمه برای انواع موتیف های 6 ضلعی میتونید استفاده کنید. اتصال کار رو با هم داریم، علاوه بر اون حاشیه فوق العاده جذاب و زیبا که شما در انواع بافت‌ها، پتوها میتونید از این کار بسیار زیبا و حرفه‌ای استفاده کنید. کار بسیار بسیار جذابی هست که میتونید در سایزهای بزرگتر به عنوان پتو و شال مبل از این کار زیبا استفاده کنید. بریم با هم دیگه برای پارت دوم و پایانی این کار زیبا. ممنون میشم قبل از اون که ویدیو رو لایک کنید و کانال رو حتما سابسکرایب داشته باشید و لطفاً ویدیو رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای بافت مینی موتیف ها، موتیف شماره 1 ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله که رو هم 4 تا زنجیره زدم. درون حلقه یک پایه بلند، 2 زنجیره. تکرار میکنم، یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. حالا نخ حلقه رو اینجا میکشم. ببینید کار به این صورت در میاد. برای شروع رج دوم ابتدا 1 2 3 4 زنجیره میزنم، کار رو به پشت میچرخونم. درون اولین فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم، روی پایه یک پایه بلند، در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و میام روی پایه بعد یک پایه بلند، در فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم و روی پایه یک پایه بلند، در فضای آخر که فضای تک زنجیره‌ای هست یک پایه بلند، یک زنجیره و روی زنجیره‌ای که بافته بودیم هم یک پایه بلند دیگه میبافم. این میشه شکل بافتمون. ببینید الگوی بافت به همین صورت هست که تکرار میشه. ما اینجا 3 تا پایه بلند اینجا بافتیم در کل، یه فضای 2 زنجیره‌ای 3 پایه بلند، یه فضای 2 زنجیره‌ای 3 پایه بلند. این قسمت ها هم که فضای تک زنجیره‌ای هستش و 1 2 3 4 زنجیره میزنم برای شروع رج سوم. کار به پشت میچرخه. میام در فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم، روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 و 3. درون فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. الگو رو ادامه میدم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. در فضای 2 زنجیره بعدی یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و ادامه میدم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند بافت میزنم. در فضای تک زنجیره آخر یک پایه بلند، یک زنجیره و روی زنجیره آخر رج یک پایه بلند میبافم. ببینید این شکل بافت است. ما توی هر رجی که میبافیم تعداد پایه بلند ها هست که تغییر میکنه. اینجا که فضای تک زنجیره‌ای هست، هیچ
ببینید 1 2 3 4 5 تا پایه بلند شد. الان 2 زنجیره، 5 پایه بلند، 2 زنجیره، 5 پایه بلند، یه تک زنجیره و 1 پایه بلند. حالا ما این الگو رو ادامه میدیم، یعنی 4 تا زنجیره میزنیم تو اولین فضای 1 پایه بلند و روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند. به فضای 2 زنجیره هم که میرسیم به همین صورت این الگو ادامه پیدا میکنه. ببینید 1 2 3 رج بافتم تا 9 رج اون رو میبافیم تا زمانی که پایه بلندهای ما توی هر قسمت تبدیل بشه به 17 تا پایه بلند. پس این الگو رو ادامه میدیم. 4 تا زنجیره ای رو که داشتیم میزدیم توی فضای بعد 1 پایه بلند، روی پایه ها هر کدوم 1 پایه بلند و الگو رو به همین صورت ادامه میدیم. یک بافت خیلی ساده ای داره. به فضای 2 زنجیره‌ای 1 پایه بلند، 2 زنجیره همونجا 1 پایه بلند و از روی پایه بعدی بافت پایه بلندها رو ادامه میدیم. ببینید به این صورت به این صورت 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه بلند داریم. باز اینجا میشه 7 تا به همین صورت. پس این رو ادامه میدیم. 9 رج به پایان میرسونیم. در پایان رج نهم ما تو هر قسمت پایه بلند هامون باید 17 تا پایه بلند باشه. خب ببینید دوستان، به این صورت ما در پایان رج نهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 در پایان رج نهم گوشه تا گوشه، یعنی از فضای زنجیره تا فضای زنجیره بعد 17 تا پایه بلند داریم. این قسمت هم 17 تا پایه بلند. اینجا رو دقت داشته باشید که 1 پایه بلند، 1 زنجیره، 1 فضا داریم و دوباره 17 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 17 پایه بلند. اینجا هم که 2 زنجیره ای هست و به این صورت آخرش هم که 1 فضای تک زنجیره داریم. خب به این شکل این موتیف نیمه هستش که به شماره 1 که اون رو بافتیم. برای بافت موتیف نیمه شماره 2 باز میایم یک حلقه جادویی میزنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند، 1 زنجیره فر فاصله که رو هم 4 تا زنجیره زدم و میام درون حلقه 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 زنجیره و 1 پایه بلند میبافیم. نخ حلقه رو اینجا میایم میکشیم. به این صورت این شکل بافت است. خب و ادامه میدیم. برای شروع رج دوم 3 زنجیره میزنم. کار رو میچرخونم. در اولین فضا 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم. روی پایه 1 پایه بلند، در فضا 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم. روی پایه بعدی 1 پایه بلند، درون آخرین فضای زنجیره‌ای هم 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند میبافم و روی زنجیره هم میام 1 پایه دیگه زنجیره اینجا نزدم بلند میبافم. ببینید این شکل بافت هست که انگاری 2 تا پایه بلند کنار هم. خب این الگو رو ادامه میدم. برای شروع رج سوم 3 تا زنجیره کار رو میچرخونم. روی اولین پایه یعنی روی پایه بعدی میام 1 پایه بلند میبافم. درون فضای زنجیره‌ای 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند و روی 3 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. در فضای زنجیره‌ای بافت رو ادامه میدم. 1 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 1 پایه بلند میبافم و
روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند، 1 2 و 3. در فضای زنجیره آخر یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند. حالا اینجا رو ببینید، ما یک پایه بلند داریم و زنجیره ها. روی هر کدوم از اونها یک پایه بلند، روی زنجیره ها هم به همین صورت، زنجیره سوم یک پایه بلند می بافیم. خب این الگوی خود متفاوت با موتیف اول هست، به این صورت که ابتدا و انتهای کار تعداد پایه ها متفاوت تر از این قسمت ها هست. اینجا رو ببینید 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3. این قسمت و این قسمت مثل هم بافته میشه. این الگو رو ادامه میدیم، باز 9 رجون رو میبافیم، یعنی 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافیم. در فضای زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و تکرار میکنم روی 5 تا پایه بعد حالا هر کدوم یک پایه بلند میبافیم به این صورت و چیز خاصی نداره. 9 رجین الگو تکرار میشه. در فضای زنجیره‌ایش یک پایه بلند، 2 زنجیره، یک پایه بلند و ادامه میدم. ببینید الان اینجا رو 1 2 3 4 تا پایه بلند داریم. 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه بلند شد تا قبل از فضای زنجیره. این قسمت هم به همین صورت، این قسمت هم به همین صورت. این الگو رو ادامه میدیم تا 9 رجون رو میبافیم. ببینید دوستان، من الان با یه رنگ دیگه. خب دوستان، روی این موتیف ببینید به همین صورت گفته شده. این الگو رو من توی 9 رج ادامه دادم. این قسمت ها ما همون 17 تا پایه بلند رو داریم و به این ترتیب پس موتیف نیمه شماره 2 رو کامل کردیم. برای بافت مینی موتیف شماره 3 باز یک حلقه جادویی میزنیم و 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. رو هم 4 تا زنجیره زدم. میام درون حلقه یک پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و یک پایه بلند میبافم. نخ حلقه رو میکشم. حالا برای رج دوم 3 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم. توی فضای 2 زنجیره‌ای یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. در روی پایه یک پایه بلند میبافم. در فضای تک زنجیره‌ای 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله بود دیگه. میام اینجا یک پایه بلند میبافم، یک زنجیره میزنم و روی زنجیره سوم یک پایه بلند میبافم. این شکل بافتمون هست دوستان. مینی موتیف شماره 3 رفتش به یک صورت بافته میشه، برگشتش به صورت دیگه. حالا برای شروع رج سومش اینجا ما 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله میزنیم، کار رو میچرخونیم، میایم درون فضا یک پایه بلند میبافیم. روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. خب به این صورت در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. روی پایه یک پایه بلند، روی زنجیره سوم که برای شروع رج بود یک پایه بلند. این شکل بافتمون هست. این الگو رو تکرار میکنیم به این صورت که برای شروع رج چهارم حالا 3 زنجیره، کار رو میچرخونم، روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافم. به این صورت
و در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. حالا روی 5 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 3 4 و 5 پایه بلند. در فضا یک پایه بلند. این فضای 4 زنجیره‌ای هست، یعنی 4 تا زنجیره زده بودیم، 3 تا به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. خب اونجا یک پایه بلند که بافتیم، یک زنجیره میزنیم و روی زنجیره سومش میام یک پایه بلند میبافم. ببینید دوستان این الگو تکرار هست. یک رج دیگر رو هم میگیرم که راحت تر ببافید. برای شروع رج بعدی حالا اینجا 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره بر فاصله. کار رو میچرخونم، میام درون فضای تک زنجیره‌ای یک پایه بلند میبافم. روی 7 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 ادامه میدم اون رو 3 4 5 6 و 7 پایه بلند. در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند و روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند. 1 2 3 و روی زنجیره سوم هم یک پایه بلند که میشه 4مین پایه بلند. این الگو باید 9 رج تکرار بشه. برای شروع رج بعد با 3 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، روی 4 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه بلند میبافیم و به فضای 2 زنجیره‌ای که رسیدیم در فضا یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافیم. از پایه بعد شروع به بافت پایه بلند میکنیم، 9 تا پایه بلند میبافیم. به این صورت 9 تا پایه بلند که بافته شد در فضا یک پایه بلند، یک زنجیره، روی زنجیره سوم یک پایه بلند میبافیم و 4 تا زنجیره میزنیم. کار رو به پشت میچرخونیم. الگوی بافت رو به این صورت همونطور که گفتم 9 مرتبه یعنی 9 رژون رو میبافیم. ببینید دوستان من الان شکل کامل بافته شده کار رو دارم. ما این قسمت بافتمون الان 9 رژ بافتیم. این قسمت باید 17 تا پایه بلند داشته باشیم، یک فضای تک زنجیره‌ای و زنجیره‌ها که جزو پایه است. خب این قسمت رو بشماریم چند تا پایه داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 تا پایه اینجا که با این پایه‌ای که توی این قسمت فضای زنجیره‌ای روی هم میشه 9 تا پایه بلند اینجا. خب به این صورت کار رو کامل میکنیم. خب دوستان من یه نکته ای رو بهتون بگم که چه تعداد از موتیف ها رو بخواید ببافید و داشته باشید. حالا من بسته به سایزیه که دارید شما میبافید. مینی موتیف شماره 1 که این موتیف هستش، ملاحظه میکنید که اولیش رو بهتون یاد دادم. توی این سایزی که من بافتم من 2 تا از این موتیف استفاده کردم. یک موتیف اینجا، امیدوارم دید داشته باشه، یک موتیف هم اینجا. 2 تا موتیف از این موتیف شماره مینی موتیف شماره 1 من بافت زدم برای این گوشه. حالا شما اگه تعداد بافت هاتون زیادتر باشه، مثلا به اندازه پتو، شال مبل اینها باشه، ببینید چیدمان بافت به این صورت هستش که 3 تا موتیف کامل رو که بافتید ردیف بعد 2 تا موتیف کامل هست، ردیف بعد 3 تا. حالا این 3 تایی که من میگم ممکنه برای شما مثلا توی یه ردیف 7 تا 8 تا 10 تا اینها باشه. هر تعدادی که هست، یک ردیف که بیشتر هست، ردیف بعدیش یک عدد موتیف کمتر قرار میگیره که در ازاش بالا و پایینش میاد مینی موتیف قرار میگیره.
خب این تا اینجا. و مینی موتیف شماره 2 که این الگو هستش با همون رو بافت زدیم. برای بالای بافت ببینید به این صورت قرار میگیره. من 2 تا بالای بافت زدم، قسمت پایین هم 2 تا به این صورت بافتم. و مینی موتیف شماره 3 که توی گوشه های بافت قرار میگیره 4 تا کافیه. یعنی شما هر اندازه هم که ببافید 4 تا از این مینی موتیف براتون کفایت میکنه. طریقه گذاشتن موتیف ها کنار هم دیگه هم ببینید به صورتی هست که ضلع ها که کنار هم قرار میگیره، این قسمت گوشه بافت میبینید این 3 تا رو روبروی هم دیگه باید قرار بگیره. یعنی یه جوری شما اون رو اتصال میدید که این 3 تا به این صورت کنار هم قرار بگیره و مینی موتیف شماره 2 توی این فرو رفتگی قرار میگیره. این حالا اگه اینجا باشه من همونطور که گفتم باید اینها ملاک کارمون هست که بافت رو تنظیم کنیم. به این صورت این که اینجا قرار گرفت این هم میاد پایین، این راستای فضای زنجیره وسط مماس میشه با این 2 تا گوشه دونه برفمون. خب به این صورت. برای مینی موتیف شماره 3 طریقه گذاشتنش روی بافت به این صورت هست که ببینید این قسمت بافت که کوتاه‌تر هست، کوچیک‌تر هست و 9 تا پایه داشتیم باید درست مماس با این قسمت باشه. به این صورت که حالا پشت و روش رو میتونید شما جوری بذارید که کارتون در بیاد. به این صورت این قسمت میاد اینجا قرار میگیره، اینجا تا اینجا دوخته میشه، باز گوشه دونه برف میفته وسط این 2 تا و از اینجا که دوخته شد تا آخر دوختش باز میشه این قسمت که گوشه دونه برفمون هست. یعنی این قسمت ها نشانگر بافتمون هست که ما چجوری چیدمان داشته باشیم و چجوری اون رو کنار همدیگه قرار بدیم و در واقع اتصال بدیم. برای اتصال هم من آموزش اتصال رو قبلا زیاد آموزشش رو گذاشتم، ولی باز هم میذارم برای دوستایی که این مدل اتصالی که من دارم میدم همینطور که میبینید، چون که ما هر کدوم از موتیف هامون به یک رنگ بافته شده و رنگ‌های مختلف هست، من به روشی اتصال میدم که با هر رنگی که اومدم اون رو بافتم روی بافت دید نداشته باشه. همونطوری که گفته بودم من هر موتیفی رو که به اون پایان رسوندم اومدم نخ رو بلندتر کات کردم تا موقع اتصال دیگه نخوام نخ اضافه کنم، نخایی که رو خود موتیف هست رو میگیرم و اتصال میدم. حالا یک قسمت از اتصال این کار رو هم بهتون میگم که داشته باشید که چجوری اون رو بافت بزنید. این رو هم باز تکرار میکنم. پس چیدمان بافتای شما برمیگرده به اندازه تعداد موتیفاتون، ولی میتونید از این الگویی که گفتم پیروی کنید. برای اتصال کارتون شما یکی از نخ‌ها رو از پشت بافت وصلش میکنید. حالا نخ که وصل هست به رو میارید. وقتی میخواید به رو بیارید نخ رو روی لوپ یکی از لوپ ها رو میگیرید. به این صورت میبینید نخ به این صورت به رو میاد. خب من الان میخوام این قسمت رو کاملش کنم. برمیگردم یکی از لوپ موتیف روبرو رو میگیرم و لوپ بالایی ببینید به این صورت رو راستاش میام بیرون و نخ رو میکشم. بعدی زنجیره ها رو هم میگیرید به این صورت و همون جایی که نخ رو یه بار بیرون آوردم دوباره برمیگردم همونجا و دونه بالایی پایه بعد رو میگیرم و به این صورت اتصال میدم. خب حالا من میخوام موتیف سوم رو هم بیارم به کار اتصال بدم. برای این کار همونطور که گفتم دقت میکنید که گوشه های دونه برف ببینید الان این 3 تا روبروی همدیگه قرار گرفتن که باز هم به همین صورت باشه. من برمیگردم توی این پایه که الان یه بار بافتمش، گوشه دونه برف رو میارم یه لوپش رو میگیرم، درست توی فضای زنجیره ایش هستم. یه لوپش رو اینجا میگیرم، به این صورت این اتصال پیدا میکنه. خب امیدوارم اینجا خوب دید داشته باشه. به این صورت.
خب و حالا میام روی موتیف آبی روشن یک لوپش رو میگیرم از هر کدوم از پایه ها، یعنی یکی زیر یکیش بالایش هست، یکی پایین یکی بالا. به این صورت نخ رو وصلش میکنم. خب نخ من در اومدش یک بار دیگه. خب به این صورت برای اتصال هم همونطور که گفتم همون پایه آخری که وارد شدیم سوزن رو وارد میکنیم، روی دونه بالاییش بیرون میاریم و اینها رو میکشیم. به این صورت همین جایی که آخرین بار دوخت زدم میام روی پایه بالاییش یه لوپش رو میگیرم و به این شکل اتصال میدم. سمت دیگه هم به همین صورت دونه دونه پایه ها روبروی هم. اصلا کم و زیاد نمیشه دوستان، جوری بافت زدیم که تعداد درست در میاد. حالا اگر هم فکر کردید درست در نمیاد میتونید خودتون اون رو هماهنگ کنید. به این شکل فوق‌العاده تمیز تخت، بدون اینکه نخمون بخواد دید داشته باشه. خب به این صورت هست. شما این رو ادامه میدید. این قسمت که برای این قسمت بافت هست. خب به این صورت این الگوی بافت ادامه پیدا میکنه. من از این سمت میام اینجا این رو میبافم و میدوزم و کاملش میکنم. قسمت های دیگه بافت هم رو به همین صورت از این قسمت میام کامل میکنم، حالا هر جور که روال کارتون هست. و قسمت بالا رو هم که براتون توضیحش رو دادم، این قسمت کوتاه‌تر درست میفته این قسمت. ببینید اینجا این قسمت به اینجا دوخته میشه و بعد دقت میکنید که دونه برف مماس با خط این قسمت باشه. خب به این صورت دوخته میشه تا اینجا. این قسمت رو هم از اینجا درست مماس با خط دونه برف تا به اینجا اون دوخته میشه. این قسمت رو هم باز به همین صورت. ببینید آخری دونش باید بیفته روی این زنجیره هایی که گوشه دونه برفمون هست، به این شکل و دوخته میشه. به این صورت این الگو رو کاملش میکنیم. خب برای بافت حاشیه رج اول حاشیه بافتمون میایم با رنگ مورد نظر یک گره روی قلاب میخوایم پای بلند ایستاده شروع رج ببافیم. ببینید من قسمتی رو شروع میکنم که فقط با موتیف نیمه پر شده، موتیف کامل رو نداریم. خب میایم روی اول این گوشه کارمون، توی گوشه کار مرکزش. خب قلاب رو وارد میکنیم اینجا و یک پایه بلند ایستاده شروع رج میبافیم. همونجا کنارش میام یک پایه بلند دیگه میبافم. ادامه گوشه توی برگشت کامل میشه. بافت فقط توی فضاهای زنجیره‌ای انجام میشه. وارد فضای زنجیره‌ای کنار میشم و 2 تا پایه بلند میبافم. ادامه میدم. توی هر کدوم از فضاها ما 2 تا پایه بلند میبافیم. فقط روی فقط در فضاها. به این صورت ادامه میدم اون رو روی در هر فضا 2 تا پایه بلند. ببینید به این قسمت اتصال که میرسیم توی این قسمت دیگه چیزی نمیبافیم، میایم توی فضا. همونطور که گفتم فقط توی فضاهای زنجیره‌ای فعلا هر کدوم 2 تا پایه بلند بافت میزنیم و این الگو رو ادامه میدیم. به این قسمت هم که رسیدیم 2 بلند 2 بلند 2 بلند همینطور ادامه میدیم تا برسیم به گوشه دیگه بافتمون. خب من به این صورت این قسمت این رج رو این زل رو میخوام در واقع بافتم. به قسمت گوشه بافت روی مرکز کار که رسیدم باز میام این قسمت هم گوشه باف هست. 2 تا پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، همونجا تکرار میکنم 2 تا پایه بلند 1 و 2
و حالا این قسمت، یعنی این ضلع بافت دوستان، ما یه جاهایی رو مجبوریم که برای اینکه تعداد پایه هامون به تعداد برسه و تنظیم باشه بعضی جاها رو ستایی میبافیم. پس به این صورت پیش میریم. بعد از اینکه گوشه بافت رو کامل کردیم میایم توی 4 تا فضا هر کدوم 2 تا پایه بلند میبافیم. خب فضای اول، فضای دوم، فضای سوم و فضای چهارم که تو هر کدوم 2 تا پایه بلند بافتیم. فضای بعدی رو میایم 3 تا پایه بلند یک جا می بافیم. 2 و 3 به این صورت. خب و در ادامه حالا 3 تا فضای بعد هر کدوم 2 تا پایه بلند بافته میشه. فضای اول، فضای دوم، فضای سوم و آخرین فضای این موتیف سوم کوچیکمون 3 تا پایه بلند رو اینجا میبافیم. 2 و 3. خب میرسیم به موتیف دونه برف. در اولین فضاش که فضای 2 زنجیره گوشه بوده یک پایه بلند میبافیم. ببینید شکل بافت رو و از روی اولین پایه بلند میایم روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم تا برسیم به قسمت گوشه این کار. به این صورت به قسمت گوشه موتیف دونه برف رسیدم. توی فضای زنجیرش یک پایه بلند میبافم و میام توی موتیف نیمه بعدی. اینجا توی اولین فضا میام 3 تا پایه بلند ابتدا میبافم. ببینید به این صورت و در ادامه 3 تا فضا رو 4 تا فضا هر کدوم 2 تا پایه بلند. فضای اول، فضای دوم، فضای سوم و فضای چهارم که تو هر فضا 2 پایه بلند بافته شد. به این صورت و میام توی فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم. به این صورت و 3 تا فضای بعد هر کدوم 2 پایه بلند. فضای اول، فضای دوم و فضای سوم. میرسم به حلقه جادویی و این مرکز بافتمون. اینجا یک پایه بلند میبافم و از این سمت ادامه میدم. 4 تا فضا هر کدوم 2 پایه بلند. فضای اول، فضای دوم، فضای سوم و فضای چهارم. به این صورت فضای بعدی رو میام 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 و 3 تا فضای بعد هر کدوم 2 پایه بلند. فضای اول، فضای دوم، فضای سوم، فضای آخر این موتیف بزرگ 3 پایه بلند می بافم. به این صورت. خب به موتیف دونه برف که میرسم مثل همین این قسمت که بافتیم ادامه میدم. در فضای 2 زنجیره گوشش 1 پایه بلند از روی اولین پایه بافت رو ادامه میدم. رو هر کدوم 1 پایه بلند. در این فضا هم 1 پایه بلند میبافم تا به اینجا برسم
خب به این صورت من این قسمت رو هم بافتم. تو فضای 2 زنجیره‌ایش یک پایه بلند رو میبافم، میرسم به آخر قسمت و این موتیف کوچیک نیمه. توی اولین فضاش اینجا میام 3 تا پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 و 3 تا فضای بعد هر کدوم 2 پایه بلند. فضای اول، فضای دوم و فضای سوم. فضای بعدی رو 3 پایه بلند می بافم، 1 2 و 3. حالا باز هم روی 3 تا فضای بعد هر کدوم 2 پایه بلند. فضای اول، فضای دوم و فضای سوم. به آخرین فضا که میرسم میام اینجا 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 و در ادامه میشه این قسمت گوشه بافتم. اینجا در فضای گوشه، فضا که نیستش، روی این پایه های گوشه است در واقع. حالا ما قلاب رو یه جوری وارد میکنیم، یه خورده سفت هم ممکنه باشه. خب به این صورت میام توی فضای گوشه 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند میبافم و ادامه بافت دوستان تکرار هست. من الان این سمت رو ببینید دوستان، به این صورت این سمتی رو که ما موتیف کامل داریم طبق الگوی گفته شده، حالا هر اندازه‌ای که هست شما بافت پایه ها رو دارید. سمت دیگه بافت رو درست مثل چیزی که گفتیم از ابتدای رج، این قسمت که فقط موتیف نیمه هست، از ابتدای رج تکرار میکنیم دور تا دور کارمون، حالا هر اندازه که بافتمون هست رو کامل میکنیم. برای شروع رج دوم حاشیه با رنگ جدید این بافت رو شروع میکنیم از قسمت فضای زنجیره‌ای گوشه. 1 2 3 4 پایه رها، روی پایه پنجم میام قلاب رو وارد میکنم اینجا، 1 2 3 زنجیره میزنم و میام درون فضای زنجیره‌ای توی گوشه 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند، 2 زنجیره، تکرار میکنم 2 پایه بلند، 2 زنجیره. این گوشه بافتمون هست که توی 3 تا گوشه دیگه هم تکرار میشه و در ادامه بافت 1 2 3 4 پایه رها، روی پایه پنجم 1 پایه کوتاه میبافم. خب به این صورت و 2 زنجیره. حالا الگویی رو که گفته میشه تکرار میکنیم تا به گوشه بعدی برسیم، به این صورت که 1 2 3 پایه رها، روی پایه بعدی 2 پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند، 2 زنجیره، تکرار 2 پایه بلند، 2 زنجیره، به این صورت و 2 تا زنجیره هم زدم. در ادامه 1 2 3 پایه رها، روی پایه بعدی 1 پایه کوتاه می بافم. ادامه میدم 2 زنجیره میزنم، 1 2 3 پایه رها، پایه بعدی پترن رو ادامه میدیم با 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا 2 پایه بلند. این الگو 3 بار تکرار میشه، 2 زنجیره، همون پایه، 2 پایه بلند، 2 زنجیره میزنم، 1 2 3 پایه رها، پایه بعدیش 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره. به این صورت این الگو رو تکرار میکنم تا به گوشه برسم. به گوشه که میرسیم این بافت تکرار میشه و به همین ترتیب کامل میکنیم.
برای شروع رج سوم حاشیه میایم توی گوشه بافتمون، میتونیم همون جایی که بست زدیم و نخ رو کاتش کردیم بافت رو شروع کنیم، یا اینکه بیایم روی این دوتا پایه بلندی که توی گوشه ابتدای رج بافتیم روی اولین پایه بلندش نخ رو وصلش میکنیم، 2 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند نیمه، روی پایه بلند دوم هم 1 پایه بلند نیمه دیگه یکی میکنیم و 1 خوشه میبافیم و 3 زنجیره. میام روی 2 تا پایه بلند بعدی الگو رو تکرار میکنم، 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه، اینجا 3 زنجیره میزنم و اون رو تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. باز 3 زنجیره میزنم، میام روی دسته بعدی توی گوشه روی هر کدوم 1 پایه بلند نیمه و به این شکل یکی میکنم. این گوشه بافت است که توی 3 تا گوشه دیگه تکرار میشه. 3 زنجیره میزنم و روی پایه کوتاهی که اینجا دارم میام 1 پایه بست میزنم، 3 زنجیره، این الگو تکرار میشه. روی 2 تا پایه بلند بعدی هر کدوم 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم، 3 زنجیره. روی 2 تا پایه بلند وسط هر کدوم 1 پایه بلند نیمه یکی میکنم، 1 خوشه، 3 زنجیره و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. 3 زنجیره میزنم، میام روی دسته بعدی با 2 تا پایه بلند نیمه 1 خوشه، 3 زنجیره، روی پایه کوتاه 1 پایه بست، 3 زنجیره و به این شکل این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. ادامه میدیم. توی گوشه و روی پایه ها هر کدوم به همین صورت کار بافته میشه. برای شروع رج 4 حاشیه با رنگ سفید میایم روی پیکوتی که توی گوشه بافتیم 1 پایه کوتاه میبافیم و اینجا میام 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 زنجیره و 2 بار نخ روی قلاب. میام روی پایه بستی که بین این 2 تا دسته داشتم 1 پایه دوبل میبافم و 3 زنجیره میزنم. قسمت ابتدایی پایه دوبل رو که بافتیم 2 تا نخی رو که اینجا داریم میگیریم و 1 پایه بلند میبافیم، 3 زنجیره، روی پایه پیکوت بعدی 1 پایه کوتاه، 3 زنجیره، 2 بار نخ روی قلاب، روی پایه کوتاه پایه بسته بعدی 1 پایه دوبل میبافم و 3 زنجیره. قسمت اول پایه دوبل 2 تا نخش رو اینجا میگیرم، 1 پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، این الگو رو تکرار میکنم. روی پایه پیکوت بعدی 1 کوتاه، 3 زنجیره، 1 پایه دوبل. ببینید این میشه شکل بافتمون. خب به این صورت دور تا دور این الگو رو تکرار میکنم. به آخر رج که رسیدیم 3 زنجیره رو زدیم، روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم میایم 1 پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج بعدی 1 زنجیره میزنم و همونجا 1 پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، میام این فضای زنجیره‌ای رها میشه. ما توی فضای زنجیره‌ای که بین پایه دوبل و این پایه بلندی که اینجا بافتیم بافت میزنیم، میایم اینجا 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 5 مرتبه تکرار، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 زنجیره، 1 پایه بلند، 2 زنجیره و 1 پایه بلند. 1 2 3 4 5 مرتبه بافتیم، بینشون 2 زنجیره فاصله است. در آخر 2 زنجیره میزنم، میام روی پایه کوتاه 1 پایه کوتاه دیگه میبافم و این الگو رو دور تا دور کارم دوستان تکرار میکنم
توی این فضا ادامه میدم. یک پای بلند، 2 زنجیره، 1 2 5 مرتبه تکرار میکنم. 3 4 و 5. 2 زنجیره میزنم، میام روی پای کوتاه بعدی، یک پای کوتاه، 2 زنجیره و این الگو رو توی همه این فضاهایی که گفته شد به این صورت کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم 2 تا زنجیره زدیم، روی اولین پای کوتاه میایم یک پای بست میزنیم. حالا شما میتونید اگه دوست داشته باشید رنگ حاشیه رو عوض کنید یا با همین رنگ سفید ادامه بدید. پس میام اینجا نخ روی خورده کشیده تر، یک دور قلاب میچرخونم، همونجا وارد میشم، یک نخ میگیرم، یک پای کوتاه به صورت یک پای بلند میبافم. یک پای بلند ایستاده شروع رج در واقع بافتیم و حالا اینجا چون گوشه بافتم هست 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام همون پایه همونجا یک پایه بلند میبافم. این الگوی بافت توی گوشه ها تکرار میشه و 3 زنجیره میزنم، میام روی دسته بعدی پایه سوم 1 2 3 روی پایه سوم یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. در ادامه میام روی پایه کوتاه بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 3 زنجیره میزنم، روی کوتاه سوم یک پایه کوتاه، روی پای بلند سوم یک کوتاه، 3 زنجیره و الگو رو ادامه میدم. روی کوتاه بعدی یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند میبافم. میتونید حاشیه رو با یک قلاب خود شماره بزرگتر هم بردارید دوستان که یه حالت افتاده ای داشته باشه بافتمون. 3 زنجیره میزنم و روی زنجیره سوم یک پایه کوتاه و به همین صورت ببینید الگوی بافت هست توی گوشه. پس یک پایه بلند، 5 زنجیره، یک پایه بلند و به این صورت الگو رو کامل میکنم. در آخر رج میایم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم قبلش 5 تا زنجیره میزنیم و میایم روی اولین پایه بلند یک پایه بست میزنیم. حالا برای شروع رج پایانی حاشیه اینجا یک زنجیره میزنم، نخ کشیده تر، همینجا یک پایه بلند ایستاده شروع رج میبافم. بافت گوشه هستش، حاشیه گوشه که توی قسمت های دیگه هم اون رو تکرار میکنیم. و اینجا حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، 2 تا نخ پایه بلند رو میگیرم، اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت، 2 زنجیره، همونجا که پایه بلند رو بافتیم یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره و تبدیلش میکنم به یک پایه پیکوت. حالا 2 زنجیره میزنم و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، 5 تا زنجیره میزنم و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت و تکرار میکنم. 5 تا زنجیره، همونجا که پیکوت قبل رو بافتیم نخش رو میگیرم، یک پایه پیکوت دیگه میبافم، تکرار 5 تا زنجیره، همونجا یک بار دیگه اون رو تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. نخ‌ها رو میگیرم، شاید یه خورده اولش سفت باشه، به این صورت میکشم میارم بیرون، یک پایه پیکوت و در ادامه پس 3 تا پایه پیکوت 5 زنجیره‌ای بافتم، 2 زنجیره میزنم، میام همونجا که پایه بلند بافته بودم یک بار دیگه
یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند، 3 زنجیره و تبدیل به پایه پیکوت، 2 زنجیره میزنم. این پیکوتی هست که توی گوشه بافته میشه. خب به این صورت. و در ادامه بافت حالا بعد از 2 زنجیره میام روی پایه کوتاه، اینجا یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم. حالا میام توی فضای این قسمت، توی این فضای زنجیره‌ای که بین پایه بلند تا هست، یک پایه بلند میبافم، 1 2 3 زنجیره و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، 2 زنجیره میزنم توی همون فضا، یک پایه بلند، 5 زنجیره و تبدیل به پایه پیکوت، 5 زنجیره، باز همونجا تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، 2 زنجیره توی همون فضا، یک پایه بلند و 3 زنجیره، یک پایه پیکوت، 2 زنجیره روی کوتاه بعدی، یک پایه کوتاه. خب این شکل بافت این قسمت هست. توی گوشه ها به این صورت بافت میزنیم، روی بقیه پایه ها به این شکل گفته شده پایه ها رو به اتمام میرسونیم. این رج پایانی دوستان کارمون بودش. خب عزیزان، این هم از پایان آموزش بسیار جذاب و زیبا پتو با موتیف دونه برف و حاشیه فوق‌العاده. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.